مامان بگو چی پختم؟ آلو متی پختین. بوی خوبش همه جا میاد. میدونستین هوس کردم مگه نه؟ من نپختم، بلقیس براتو برده. آلو متی تازه. به هم نگفتین خاله ندا اومده بوده اینجا؟ آره، یادم رفته بگم، الان گفتم دیگه. راستی ببین، بلقیس میگفت خانواده ناصر تصمیم دارن زود عروسی بگیرن. برو ببین کیه، من برم سالاد درست کنم. خاله نداست دیگه، کی میخواد باشه؟ شما؟ کاره، اگه میخوای به هم بی احترامی کن، منو بزن، از خونه بیرونم کن، هر کاری کن دخترم، ولی خواهشن به حرفم گوش بده. بچه‌مو نجات بده. پسرم دیوونه شده. فواد چه شده؟ من نمیدونستم که اون انقدر تو رو دوست داره. وگرنه خاله هیچ جون این وقت. حرفا دیگه هیچ فایده ای نداره. من دارم ازدواج میکنم، خیلی زودم قراره عروسی کنم. ولی شما این حرفا رو ولش کنید، فقط به هم بگید که فواد چه شده. برای چی دارین میگین که اون دیوونه شده؟ اون مریضی روحی گرفته. دکترها دارن درمانش میکنن. حرفای خیلی عجیب غریبی میزنه. به دیوار نگاه میکنه، میخنده، میچرخه و کارهای عجیب غریب میکنه دختر. میگه با یه دختری که هیچ دختری نیست، اصلا وجود نداره. میگه باهاش ازدواج کرده. من چی کار میتونم بکنم خاله؟ دخترم بیا با من بیمارستان. اون نمیتونه بدون تو زندگی کنه. خوشحال میشه. پسرم حالش خوب میشه. دیگه چیزی درست نمیشه شیده خانم، با کاری که کردی نباید میومدی اینجا. حالا که اومدی، من و دخترم جز این نمیتونیم بهت چیزی بگیم. میتونی از اینجا بری. افشان نگو اینجوری. تو رو خدا اینجوری نگو. من فقط یه پسر دارم. به جز اون چیز دیگه ای ندارم. منم یه دختر دارم. شیده، تو همه سعی تو کردی که آبروشو ببری. آره، من تقاص پس دادم. ببین، پسرم میره دیوونه خونه. افشان تو که میدونی پسرم چه دکتر باهوشیه. زندگیش نابود میشه. افشان تو رو خدا حرفمو قبول کن. من اینو رو سرم میذارم. افشان به نجمه چی گفته بودی؟ بیرون خونمون ماشینای غریبه وای میسن؟ اوضاع من و دخترم خوب نیست آره؟ اون همه چی رو بهم گفت برای اینکه تو دروغ میگفتی. مامان یه لحظه. خاله من حتما میرم پیش فواد. کارن है ना खुल सके वो राज है